مسئولان دفتر اکتت جوزجان میگویند این شمار دختران دانش آموز در رشته‌های ریاضی، انگلیسی، کامپیوتر و ادبیات دری آموزش دیدند و گفته مسئولان دفتر ولایتی اکتت در حال حاضر در مرکز و ولسوالی یاخچی این ولایت 2 مرکز انکشاف جوانان در چوکات برنامه انکشاف پایدار روستاها فعالیت می‌نماید. مسئولان دفتر اکتت می‌افزایند این برنامه از 3 سال بدین سو در جوزجان جریان دارد که تاکنون 1600 دانش آموز دختر از آن فارغ شدند. مرکز انکشافی جوانان ما در مختص در بخش بانوان هستند، طبقه اوناس کار میکنند و در 4 بخش درس فرا میگیرند که ریاضیات است، کامپیوتر است و انگلیسی جمع ادبیات دری. برنامهشان 9 ماه می باشه که در مدت 9 ماه یا می آموزش فرا میگیره، بعد از او باز فارغ میشه. قدری چونین گنجی بدان برخیز و قرآن را بخوان ای امت آخر زمان، برخیز و قرآن را بخوان. مسئولان ریاست اطلاعات فرهنگ جوزجان در این مراسم میگویند تعلیم و تربیت سالم در معراق توجه امارت اسلامی قرار دارد و در این بخش فعالیت‌های گسترده‌ای را انجام داده و می‌دهد. مسئله تعلیم و دخترها که بود انشاءالله حل شده. الان به تمام دخترها اجازه داده شده در سطح ابتدایی، لیسه و همچنین پانتون‌ها درس بخوانند و انشاءالله مسئولین ما همه وضعیت کشور درک میکنن و مشکلات حل میشه. در همین حال شماره از فعالان مدنی جوزجان میگویند از ایجاد فرصت‌های آموزشی برای دختران دانش آموز در این ولایت استقبال میکنند و بر گسترش این گونه فعالیت‌ها تاکید مینمایند. یک خانم که تحصیل کرده باشه، یک مادر که تحصیل کرده باشه، او فرزندان عالی و صالح را در جامعه تقدیم میکنه.